दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सर कर गई है بزدل آدم ترسو الو؟ نمیخواد مثل غریبه ها رفتار کنی یه جوری رفتار میکنی که انگار نمیدونی چی کار کردی گوش کن من فقط یه هشدار فرستادم البته اگه بخوام کاری کنم خیلی کار ازم برمیاد هشدار؟ هشدار برای چی؟ داری منو میترسونی تهدیدم میکنی؟ نه اینطور نیست میدونم که تو از کسی نمیترسی ولی یعنی واقعا از کسی نمیترسی؟ مسعود من باید باهات حرف بزنم خیلی خوب بگو گوش میدم تو میای خونه یا نه؟ خونه؟ کدوم خونه؟ خونه خودمون معلومه خب حالا چی شده که میخوای من بیام اونجا؟ دارم بهت میگم مسعود اگه غیرت داری فردا بیا خونمون باید باهات حرف بزنم بعدش هر کاری دلت خواست بکن آخه مگه فردا چه خبره؟ مامان برای فایزه تولد گرفته بعضیارم دعوت کرده تو هم باید بیای خیلی خوب باشه بسه سعی میکنم اگر وقت شد بیام مسعود اگه فردا نیایی اینجا هر چی دیدی از چشم خودت دیدی سارا تویی؟ بابا منو ترسوندی داشتی پشت تلفن چی میگفتی؟ کی برای فائزه تولد گرفته؟ مامان فردا برای فائزه جشن تولد گرفته مامان تو؟ آره برای چی اومدی اینجا؟ شما فکر کردی من مادر بزرگم که منو توی اتاق زندانی کنی و ساکت بشینم؟ این چه طرز حرف زدن با من دختر؟ باز دوباره چه نقشه‌ای ریختی؟ تو عقلت سر جاشه؟ برای اون جشن تولد گرفتی؟ برای فائزه؟ دختر احمقی هستی. برو تو اتاقت. آره همیشه منو احمق فرض کردی. تا حالا داشتی ازم استفاده میکردی. سارا از اینجا برو. از اینجا کجا برم؟ این همه بلا به سر من آوردی. بعد از وقتی پسرت گلوله خورد عوض شدی. اونو به عنوان عروست قبول کردی. دختر احمقی هستی احمق. هیچی حالیت نیست میفهمی. فعلا از اینجا برو بعدن حرف میزنی. تو داری سعی میکنی منو از سر خودت باز کنی. اما من هیچ وقت نمیذارم به هدفت برسی. هدف من فقط و فقط اینه که تو رو عروس این خونه بکنم احمق. یه کاری نکن فکر کنم که تصمیمم اشتباهه. از اینجا برو. زود باش برو. انگار دیگه خیلی خوب شدی. میخواستی خوب بشم دیگه. گوله نخورده بودم، یه زخم کوچیک بود. خدا تو رو نجات داد. خدا منو به خاطر تو نجات داد. برای این دختر خوشگل، این دختر قشنگ، کسی که خدا امروز به طور خاص برای من فرستادتش.
خیلی بامزه است. آره با مزه که هست. تو، من، عشق ما، ازدواج همش تو داستانمون هست دیگه، بیشتر از این جایی توش نیست. و تولدت مبارک. تو هم حتما بیا. منم میام ولی بابات خیلی عصبانیه. نگران نباش، بابام خوب میشه. مادرت هم بردار بیار. مامان بیچاره خودش گیر افتاده. نمیدونه از کی طرفداری کنه. با بابا باشه یا طرف من. اون فقط باید طرف حقیقت باشه. شهریار، یعنی همه چی درست میشه؟ همه چی درست میشه. تو نگران نباش. منتظرت میمونم. این خوشگله نه؟ بپوشم؟ عروسیته مگه؟ عروسیم نیست که، باید عروسی بگیرم. مسعود داره میاد. معلومه که آره. تو چی فکر کردی؟ من دعوتش کنم نیاد؟ الینا من مثل تو نیستم که حقمو از بقیه گدایی کنم. گدایی؟ به خاطر حفظ زندگیم یکم کوتاه اومدم. بهش میگی گدایی؟ نباید حق تو تقاضا کنی، باید خودت بگیریش. فقط بذار مسعود بیاد، خودت ببین باهاش چی کار میکنم. آدم بزدل ترسو. شاهالا، من که میگم امروز رو تعطیل کن. تو یادته آخرین دفعه که کارو تعطیل کردم؟ آره، روز عروسیمون بود. روز بعد تو جشن ولیمه رفتی سر کار. اون شکایت داوود به کجا رسید؟ اون فکر میکنه داره منو میترسونه. آدم احمق، نمیدونه داره به خودش ضرر میزنه. طاهره، از دیشب به این وریه خیلی یاد مانی میافتم. یهویی نیست. همین دیروز داشتیم میگفتیم این خونه برای اونه. بعدم اگه اون به گردن تو حق داشته باشه، تو هم به گردن اون حق داری شاهالا. طاهره، تو نمیتونی مانی رو ببخشی؟ اگه ازم عذرخواهی کنه شاید بتونم ببخشمش. دیشب همش داشتم یاد مانی میافتادم. نمیدونم آیا منو بخشیده یا نه. هم از دستت عصبانی هم دلم برات میسوزه. تو هنوز خیلی فرصت زندگی داری. چرا داری برای آدمی هدرش میدی که بهت فکرم نمیکنه؟ همه آدما که مثل خواهرت نیستن. در حالی که اسم یه نفر روشه فقط داره تحملش میکنه و هیچ ارتباطی باهاش نداره. اسم پیوند بخوره؟ کی اسم تو و تابش رو به هم پیوند زده؟ خود من. سارا خودت هم میدونی این حرفات همه احمقانه است. تابش فقط فائزه رو میخواد، هیچ وقت ولش نمیکنه. من دلم برات میسوزه. حالا کلی زندگی باید بکنی. برو یه کاری با زندگیت بکن. یه بخشی از زندگی تو بساز. چطوری زندگیمو بسازم؟ وقتی که کل رویام و زندگیمو فقط و فقط با تابش میبینم. برای چی میبینی؟ برای اینکه این رویا رو تو سرم انداختن. کی تو سرت انداخته؟ اگه بگم که قیامت به پا میشه.
سارا خودت هم میدونی همچین چیزی امکان نداره. روزی که گفتم اون وقت خودت میفهمی. شایدم اون همین امروز باشه. من تمام شب و دلشوره داشتم. به خاطر تغییر رفتار مامان. آره. باورم نمیشه این اتفاق افتاده باشه. عزیزمون از اولش هم همینطوری بود. یهویی دلش واسه یکی خیلی نرم میشه. بعضی وقتا هم انقدر بدش میاد از یکی که انگار بدترین آدم تو دنیاست. تابش من به مامانم گفتم بیاد اینجا، ولی نکنه اتفاق بدی بیفته. یعنی چی؟ یعنی این که من میترسم بین مادر من و مادر تو یه بحثی را بیفته. واسه چی میترسی؟ اینطوری نمیشه. من مامانمو میشناسم، اصلا همچین کاری نمیکنه. خیالت راحت باشه. من دیگه برم. باشه؟ برو. خداحافظ. خداحافظ. موبایلم کو؟ بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. داری چی رو نگاه میکنی؟ بازی زمونه رو دارم میبینم. یه چیز بامزه بگم. ما هیچ وقت نمیتونیم بفهمیم که نفهمیدیم که این وقت گذشت. تو این مدت خیلی چیزا بهمون گذشت. به خاطر یه عشق نامروت آرامش نداشتیم. اون موقع هیچ کس نمیتونست آرامش داشته باشه. به خاطر امید تو خداوند منو به زندگی برگردوند و این فرصت رو بهم داد. امید یا لج کردن؟ برای اینکه وقتی من لج کنم همون چیزی رو به دست میارم که دلم میخواد. الانم یه موفقیت خیلی بزرگ، خیلی بهم نزدیک، خیلی نزدیک. من میخوام برم خونه. نه سلیمان، الان نه. میخوام که همشونو ببینم. من خودم تو رو میبرمت اونجا. نمیتونی تصور کنی که چقدر انتظار اون لحظه رو میکشم که تو برگردی توی اون خونه. ولی الان نه. یکم دیگه صبر کن. فقط یکم دیگه صبر کن. باشه. داداش مسعود کجا مونده؟ من از کجا بدونم کجا مونده؟ من که منتظرش نیستم. آها، من که منتظرش نیستم. از قیافت قشنگ معلومه که اتفاقا منتظرشی. هلینا من دروغ نمیگم، ولی میدونم که حتما میاد. این تولد که تموم بشه من با بابا حرف میزنم. باید یه راه حل جدی برای این موضوع پیدا شه. باشه عزیزم، حرف بزن. باشه خوبه. من میرم وسایل ببرم تو هم زودتر بیا تو که کار داریم. سلام.
سلام نازی خانوم. میبینی که گفتی بیا، منم اومدم. کاش قبل از اینکه بهت بگم خودت می اومدی. چقدر بهتر می شد. بیشتر خوشحال می شدم. پس اینطور مثل اینکه از اومدنم همچین زیادم خوشحال نشدی. خوشحال نشدم. خوبه که اومدی. مرسی برای گل. این گلا برای فائزه خانومه. نمیخواد خیلی زیادی خوشحال بشی. بفرمایید. تولدت مبارک. یه لحظه صبر کنید. من باید یه چیزی بهت بگم تابش. سارا از اینجا برو. یه لحظه مامان، بذارید بگه. چند وقته که میخواد بهمون یه چیزی بگه که از گفتنش قیامت میشه. الان دیگه همه اینجان. بگو. اسم پدر فائزه چیه تابش؟ این چه ربطی به تو داره ها؟ به من ربطی نداره، ولی به تو و این خونه ربط داره. تو اصلا چی میدونی تابش؟ هیچ وقت تا حالا اسم باباشو ازش پرسیدی؟ اگه باباش زنده نیست هیچ وقت تا حالا سر قبرش بردته؟ چقدر بی‌ادبی، این چه طرز حرف زدنی؟ برو از اینجا برو بیرون. تابش، اینجا چه خبره؟ تو چه مردی هستی تابش؟ هیچ وقت سعی نکردی در مورد پدر دختری که باهاش ازدواج کردی چیزی بدونی؟ فائزه دختر شاه سلیمانه. چی؟ این داره چی میگه؟ دارم ازت میپرسم این چی داره میگه؟ باشه خودش بگو داره دروغ میگه. بگو دیگه، بگو دروغ میگه. اون داره راست میگه تابش. آره منم اینو میدونم. منو نگاه کن ببینم. راستشو بگو، چرا دروغ میگی؟ ببین همه دارن گوش میدن. از کسی نترس، بگو به من راستشو بگو. ها؟ بگو راستشو بگو. حقیقت چیه؟ تابش. آها، پس تویی. خیلی دلم میخواست ببینمت. منم خیلی میخواستم تو رو ببینم، که جلوتون وایسم و بهتون بگم که زنی رو که شماها حقیر رو پست فرضش کردین امروز با قدرت همینجا جلوتون وایساده. از اینجا برو. تابش برو! بیا بریم. بیا فائزه با من بیا. مامان بذار باهاش حرف بزنم. مامان. بابا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی کار داری میکنی؟ از اینجا برو. برو گم شو. یعنی چی؟ وگرنه از اینجا پرتت میکنم مگه بیرون. اون چی کار کرده؟ چی کار نکرده؟ هممونو فریب داده. ما باید حرفشو تو واسه چی اینقدر باهاش همدردی میکنی؟ با اون همدردی نمیکنم، با تو همدردی میکنم. تو داداش همین نمیتونم ببینم قصه میخوری. شما میتونید بشینید صحبت کنید. شما مشکلات زندگی خودتو درست کن. الینا لطفا تو برو. الان خیلی خیلی خوب باشه. باید هم عصبانی باشیم الینا. هممون باید عصبانی باشیم. اون زنی که این زندگی رو به بادت معلوم نیست دخترش چطوری تا اینجا اومده و عروسمون شده. من اونو ولش نمی‌کنم. دیگه هم باش زندگی نمی‌کنم. باشه ببین چی میگم. تو الان خیلی عصبانی. من دارم میرم ولی گوش کن.
تصمیم اشتباهی نگیر. لطفا. برو لطفا. باشه پسرم، من میفهمم. تو الان عصبانی هستی پسرم. خالی کن خودتو، ولی برای سر خودت نیار، باشه؟ لطفا. دختر دغل‌باز، چه خوب همه چی ازمون مخفی کرد. تو خونه ما با ما زندگی میکرد و ما رو احمق فرض میکرد، بعدم آخرش معلوم شد دختر دشمنه. درست حرف بزن، اون پسر منه. هنوزم همون حرفا، همون فرق. آره اون پسرتونه. بعد این کیه؟ با تو حرف نمیزنم. ولی من دارم با شما حرف میزنم. شما خوب میدونستی اون کیه، نه؟ برای همین باش جیک تو جیک شدی. میبینی دیگه، نه؟ مار تو آستینمون پرورش دادی. داری به کی میگی مار؟ مار نه، بچه مار. مادر همین دختر بود که چندین سال قبل زندگیمونو به فنا داد. این خونه مال اونم هست. این خونه نه برای کسی بوده، نه برای کسی میشه. هیچ کس تو این خونه جایی نداره. یه کاری نکن که تو رو از این خونه بندازمت بیرون. منو میخوای از این خونه بیرون کنی؟ منو بیرون میکنی؟ شوهره، برو تو اتاقت. خب انتقامتون رو گرفتین؟ الان خیالتون راحت شد؟ آره، خیالم راحت شد وقتی بعد معلوم شدن حقیقت قیافشون رو دیدم. یکم خیالم راحت شد. حتما حال منم که میبینید خیالتون حسابی راحت میشه، مگه نه؟ شما همینو میخواستی؟ چرا انقدر ترسیدی؟ بالاخره باید یه روز حقیقت رو میفهمیدن دیگه. من گفته بودم خودم همه چی رو به تابش میگم. خب میذاشین بگم دیگه. فائزه جان، چی شده دخترم؟ بابا چی کار کنم؟ مگه نگفتم کسی توی این اتاق نیاد؟ پسرم، من برای دیدن یا حرف زدن با کسی نیاز ندارم از کسی اجازه بگیرم. باشه، پس من از این اتاق میرم. وایسا. پسر من توی این ماجرا هیچ تقصیری نداشت. هیچ علاقه‌ای به پسرتون یا به شنیدن داستانش ندارم. فقط دارم به فریبی که از فائزه خوردم فکر میکنم همش. ولی اون سعی کرده که به تو راستشو بگه. حقیقت اینه، عقدنامه تو اینم اسم پدرش نوشته شده، شاه سلیمان. شروع زندگی هر زن و شوهری از همین کاغذه. بزرگترین دروغ توی زندگی منم روی همین کاغذه. تو داری اشتباه میکنی پسر. الان دارم سعی میکنم بفهمم. چندین بار توی دانشگاه ازش پرسیدم بابات کیه، کجاست. همیشه گفت که فوت کرده. اون و مادرش درست تا موقع عقد همینو به هم میگفتن. همش یه فیلم بود. فکرشم نمیکردم که فائزه بتونه همچین کاری با من بکنه. میدونی چقدر به عشقش وابسته بودم. همه ی حرفاشو باور میکردم. لطفاً الان میخوام یه کمی تنها باشم. پسرم لطفاً
بله مامان، پیش الینا. نه امروز نمیتونم بیام. آره اونم خوبه. شما نگران نباشید. خداحافظ. مامانم بود. مامان داشت حالتو میپرسید. منم بهش گفتم. خیلی خب، پس من دیگه میرم. پس من چی کار کنم؟ منظورت چیه؟ مسعود، منظورم اینه که اینجا بمونم یا باهات بیام. نازی، من نیومدم اینجا که تو رو با خودم ببرم. منظوری چیه که نیومدی منو ببری؟ منظورم اینه که ببخشید ولی شما الان همتون ناراحتین. معلومه و قابل درکه. خودم با چشام همه چیزو دیدم. و اما تو نازی، حتی یه بارم ازم در مورد رضا نپرسیدی. برات مهم نیست حال بچت چطوره؟ مسعود، آخه من اینجا اینقدر سرم شلوغ بود که نتونستم بپرسم. فقط همین؟ اصلا میدونستی که هر موقع منو میبینه میپرسه مامانم کجاست؟ مامانم کجاست؟ نازی، تو نتونستی مادر خوبی باشی و نتونستی همسر خوبی باشی. به هر حال من میخوام ازت اجازه بگیرم. اجازه برای چی؟ من میخوام دوباره ازدواج کنم. چی؟ عقلت سر جاشه مسعود؟ حواست هست؟ بگو. نازی، این چه طرز حرف زدنه؟ داداش مسعود، چی داری میگی؟ همونی که گفتم به همتون شنیدین. برو خدا رو شکر کن دارم ازت اجازه میگیرم. وگرنه چی؟ وگرنه چی کار میکنی؟ بگو ببینم چی کار میکنی؟ منو طلاق میدی؟ بگو. نازی، بس کن. تو رو خدا شما بس کنید. چطور انقدر راحت تونستی این کلمه بزرگ رو بگی؟ کلمه ای که زمین رو میلرزونه. زندگی یکی نه، برای خیلی ها رو به باد میده. زندگی خودتون، زندگی رضا. چطور تونستی اینو بگی؟ حواست هست؟ نه، حواسم سر جاش نیست. نمیخوامم که باشه. اینم که فکر میکنه نمیتونه با من زندگی کنه، الان این لحظه باید ولم کنه، وگرنه خودم ولش میکنم. مسعود ببین چی میگن. آخر همون شد. این خانواده به فنا رفت. تا کی میخوای گریه کنی؟ تا هر وقتی که اشک چشمام خشک بشه. من فریبکارم بابا. اون آدمی رو فریب دادم که توی این زندگی بیشتر از هر کس دیگه ای دوستش دارم. باید این بلا سرم میومد. تو کسی رو فریب ندادی دختر قشنگ من، ولی نباید این اتفاقا می افتاد. همه رو فریب دادم. تابش رو فریب دادم. خانواده‌ش رو فریب دادم. اون تو رو دوستت داره عزیزم. بعد یه همچین دروغ بزرگی مگه جایی واسه عشقم هست؟ عشق به هیچ چیز و هیچ کسی ربطی نداره عزیزم. آدم عاشق کسی میشه که فکرشم یه روزی اصلا نمی کرده. بعدم منم شاید. شما دارین عشق خودتون و مامانو با عشق منو تابش مقایسه میکنی. ولی شما دوتا هیچ وقت هیچ کسی رو فریب ندادین. من تابش گول زدم بابا. اون همه ی حرفای منو گوش میداد ولی من گولش زدم.
من به باد میرم بابا. من از دروغ گفتم به هیچی نرسیدم. سزاشم توی همه زندگی میبینم بابا. حالا چی کار کنم؟ هیچی به ذهنم نمیرسه. بسه دیگه عزیزم، بسه. برای چی ساکتی شاهالم؟ چرا حرف نمیزنی؟ دیدی چی به سرمون اومد؟ برادر من زنده است. آره. طاهره. مانی زنده است. آره. برادرت زنده است. مانی زنده است. از شدت خوشحالی تو چشماتم اشکه. چند سال اون از این خونه و ما دور بوده. معلوم نیست چی به سر اون بیچاره گذاشته. هرچی که گذشته مسئولیتش با خودش بوده. اون به میل خودش رفته بود. طاهره، خودت میدونی خیلی از اون روزا گذشته. من حس میکنم که اتفاقای گذشته نگذشته. اون بالا سرم وایستاده بوده به هم بی حرمتی کرد. شاهالم، من حتی اسمشم نمیخوام بشنوم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. پدر من فوت کرده. یه شغل دولتی داشته. من یکی دونه بابام بودم. امروزم سالگردشه. گفته بودم اگه بگم قیامت میشه. دیدین که قیامت شد. زندگی منم قیامت شده. از همه چی بدم میاد. از این دنیا، از این مردم. دلم میخواد همه چی تموم بشه. همه چی رو تموم کنم. کارت تموم شد. کاری که میخواستی و کردی. حالا از اینجا برو. دیگه رفتن من از اینجا چه فایده ای داره؟ کسی که میخواستی به خاطرش منو از اینجا بیرون کنی خودش از اینجا رفت. ولی فکر نکن که بعد رفتن اون تو میتونی با تابش ازدواج کنی. شاید با تابش ازدواج نکنم، ولی کسی که منو نابودم کرده منم نابودش میکنم و از اینجا میرم. این خونه سرد و نابود کردن بقیه به باد رفته. آخه دروغو ببین چه آدمی کلاشیه. هیچ وقت بهم نگفت که اون دختره کیه. ای خدا، حس میکنم دارم خواب میبینم. کاش این زندگی دوباره شروع میشد. کاش من واقعا داشتم خواب میدیدم. این همه اتفاق با هم دیگه چرا افتاده؟ خوابم نمی اومد. عجیب دلم شور میزنه. تو کارخونه که کار میکرده همونجا یه اتفاق براش افتاد. 15 سال روی ویلچر بود. خیلی بلا سرش اومد به خاطر کاری که هیچ وقت نکرده بود. یعنی چی؟ گناهی نکرده بود؟
خودت میدونی به کی تهمت زده بودی. من هیچ وقت بهش تهمت نزدم. اون خودش همینطوری بود. آدم دروغگو هم بالاخره یه جا کم میاره. بالاخره یه جا سزای دروغ گفتنشو میبینه. نتیجه راستگویی رو ندیدی؟ آخر راستگویی مثل دروغ گفتن نیست. من هم مطمئن بودم که این بلا سرم میاد. پس تقصیر اطمینان داشتنته، چون همیشه همون چیزی سر آدم میاد که همش بهش اطمینان داره. شما هیچ تقصیری نداشتین؟ داشتم. تنها تقصیر من این بود که به تو، به زندگی تو، به آینده تو فکر کردم. شما اگه به من فکر میکردی هیچ وقت این اتفاق نمیافتاد. दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा है होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते बुआ गोल में सजना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.